سلام خانم دکتر، امیدوارم خوب و سلامت باشید و متشکرم بابت اینکه با صحبت‌های خوبتون به همه کمک می‌کنید. من یک خانم متأهل هستم که یک بچه 8 ماهه دارم. از روز اول حتی همون روز عروسی با شوهرم دعوام شد و خانواده شوهرم همیشه تو زندگیمون دخالت میکنن. 7 سال از ازدواجمون میگذره و من با خانواده شوهرم قهریم. شوهرم هنوز تحت تأثیر خانوادشه. از نظر شخصیتی هم خیلی با هم فرق داریم. ایشون یک آدم خیلی سرد و بی‌عاطفه است و من خودم خیلی شاد و پر انرژی هستم. از روزی که با هم ازدواج کردیم فقط جنگ و دعوا کردیم. فقط جایی میریم من با اطرافیانم میگم و میخندم، ایشون خیلی ناراحت میشینه و همیشه سعی میکنه منو جلوی همه خراب کنه، تحقیرم میکنه. خیلی خسیسم هست، دیگه خیلی خسته شدم، فکر میکنم دیگه نمیتونم ادامه بدم. شما لطفا راهنماییم کنین من جدا بشم یا نه. در ضمن من در اروپا زندگی میکنم. روز خوش خانم دکتر عزیز. بچه هم دارن؟ بچه 8 ماهه دارن. 8 ماهه، ای عزیزم، چرا بچه 8 ماهه بعد از 7 سال؟ زمانی که من تو زندگیم راحت نیستم، زمانی که مشکلات پیچیده‌ای برام به وجود اومده، نباید فکر کنم که با وجود بچه و حضور بچه ایشالله ماشالله درست میشه. دیدیم که درست نشد. کاری که شما باید بکنی قبل از اینکه تصمیم به جدایی یا طلاق بگیری، خیلی جدی بشین باهاش صحبت کن، بگو بریم تراپی. حالا خوشبختانه شما در کشورهای اروپایی هم زندگی میکنین و اگرم به اون زبان مسلط نباشین یا براتون پیدا میکنن به زبان خودتون روانشناس، روانکاو یا کانسلر یا روان درمانگر، و یا اینکه نه براتون مترجم میاره. اما خیلی جدی باید بگید قبل از اینکه شما جدا بشین، باید اول کمک حرفه‌ای بگیرید که ببینین آیا میشه درستش کرد. شما بعد از چند سال که خوشحال نبودین، بچه آوردین، به همین دلیل من زیاد خوشحال نیستم که شما جدا شید، چون شما جدا شید دوباره برمیگردی گیج و گمی. ای مهربان، بهترین کار اینه که اگرم میخوای بری مطمئن باشی که درست انتخابت و بال پرواز رم داری که مادر مهربان، مهربانوی با وقار میتونه زندگی راحت تری رو داشته باشه و بچه گلش رو بزرگ کنه. پس اول خودت رو دریاب، کمک حرفه‌ای. اگر همسرت نیومد بگو من خودم میرم، خودت برو کمک بگیر، ببین ضعفای شما خودت کجاست، ضعفای همسرتو که میدونی، ضعفای خودت کجاست. حالا تو این ضعفها چجوری میشه شما تغییر بکنی و با تغییر شما چقدر ایشون میتونه تغییر بکنه، چون تو رابطه شما لج و لجبازی درست شده. هرچی اون بیشتر سعی میکنه شما رو ساکت تر بکنه و به قول یعنی تو زقت بزنه، تحقیرت بکنه، شما هم لجبازتر شدی و دوتا لجباز، دوتا کودک به جون هم افتادن. حالا یه کودک 8 ماه رو آوردن. پس انسان باید اول عاقل، دانا، باشعور، با درایت و فرهیخته بشه و بعد اگه میخواد بره بره. برو اول کمک حرفه‌ای بگیر، خواهش کن ازش، اونم بیاد با کمک حرفه‌ای. اگه درست شد بشه ازدواج مجدد در اون ازدواج و پدر مادر سالمتر برای فرزند. اگر نشد طلاق متمدنانه، نه همینطوری یه دفعه خداحافظ، طلاق متمدنانه که اون بشه پدر بهتر و شما بشین مادر بهتر و انسان فرهیخته تر برای خود و جامعه که زندگی میکنین و اون فرزند دلبندتون. و گودلاک.